بچه شیعه هستم، خدا را می پرستم. خدای پاک و دانا، مهربان و توانا، پیامبرم محمد که با او قرآن آمد، دین را به ما رسانده، او ما را شیعه خوانده. دختر او زهرا بود، فاطمه کبرا بود، فدای دین شد جانش، لعنت به دشمنانش. در روز عید قدیر بر ما علی شد امیر، امیر مؤمنین است، امام اولین است، امام دوم ما. بخشنده بود و تنها، نام ایشان حسن بود، صبور و خوش سخن بود، صبور و خوش سخن بود. حسین که شاهدین است، امام سومین است، شهید کربلا شد، تربت او شفا شد. وقتی که آب میخورم بر او سلام میکنم، بر او سلام میکنم، بر او سلام میکنم. چهارم امام سجاد به ما دعاها یاد داد، هر یک از آن دعاها پرمعنی است و زیبا، پرمعنی است و زیبا. پنجم امام باقر که علم از او شد ظاهر، شاگردها تقویت کرد، اسلام را تقویت کرد، اسلام را تقویت کرد. ششم امام جعفر برای شیعه رحمت، صادق و راستگو، خدا هم یار او بود، خدا هم یار او بود. هفتم امام کاظم صبور بود عاقل، اگرچه در زندان بود، معلم جهان بود، معلم جهان بود. امام هشتم ما امام رضای والا، امید شیعیانت چقدر مهربان است. نهم امام جواد رحمت حق بر او باد، کریم و بخشنده بود، ماه درخشنده بود. دهم امام نقی پاک دل و منتقی، هادی راه دین بود، یاور مؤمنین بود. یازدهم عسکری از همه ای پابری، در خانه بود زندانی، شهید شد در جوانی، شهید شد در جوانی. 11 امام معصوم شهید شدن چه مظلوم، ولی به امر خدا امام آخر ما، از چشم مردم بد قایم شد و نیامد. 1000 و چندین ساله شیعه در انتظاره، بالاخره یه روزی میشه وقت پیروزی. مهدی ظهور میکنه، دشمنا دور میکنه، دشمنا دور میکنه. جهان میشه پر از گل، نرگس و یاس و سنبل. ما بچه های شیعه دعا کنیم همیشه، دعا کنیم همیشه، دعا کنیم همیشه. با هم بگیم